خیلیاتون خیلی وقت منو دنبال میکنید و یه سری سوال همیشه براتون پیش میاد در مورد شروع برنامه‌نویسی سخت افزار. اینکه میکرو پروسسور رو انتخاب کنم یا میکرو کنترلر رو انتخاب کنم. اصلا میکرو پروسسور و میکرو کنترلر فرقشون با هم دیگه چیه؟ دیگه چجوری کدی که می‌نویسم میره داخل میکرو؟ اینا رو میخوام امروز بهتون جواب بدم. راستی یه سری بردم اسپانسر داده بدم بهتون. 2 تا برد تا پایین ویدیو حتما همراه من باشید تا بهتون شرایطش رو بگم. کدنیک. واقعا دلم براتون تنگ شده بود. سلام، پروفسور سی هستم و اینجا استودیو کدنیکه. ببینید، میکرو پروسسور و میکرو کنترلر در ظاهر شبیه همن، اما در باطن خیلی با هم دیگه تفاوت دارن. اونا از نظر کاربرد، از نظر هزینه و میزان مصرف باتری و نمیدونم پردازش و اینا با هم دیگه خیلی متفاوتن. به راحتی با بررسی کردن این تفاوت‌ها میشه نصف ماجرا رو متوجه شد. پس بیاید اول با مقایسه کردن میکرو پروسسور با میکرو کنترلر با هم دیگه پیش بریم. همون اول بیاید از لحاظ کاربرد اونا رو با هم دیگه بررسی کنیم. ساده‌ترین مثالی که میشه برای میکرو پروسسور زد کامپیوترمونه. کاربردایی که دارن میتونید باهاش بازی کنید، نمیدونم وبگردی کنید، ویدیو ببینید، عکساتون رو ادیت کنید، محتوا بسازید مثل من و خیلی کارهای دیگه. همه اینا تصمیم گیری شماست در لحظه که میخواید چه کاری باهاش انجام بدید. پس روتین خاصی نداره، قرار نیست هر باری کاری رو تکرار بکنید. این کاربرد ریز پردازنده یا همون میکرو پروسسوره. در حالی که میکرو کنترلر اینطوری نیست. البته در اکثر موارد اینطوری نیست. گاهی مواقعی هست که یه سری کارهای خاص باهاش انجام میدیم و پردازش خاصی رو انجام نمیده. نهایتش یوزر که من و شما باشیم یه دکمه‌ای بزنیم، یه چیزی روی تصویر نشون داده بشه، یه سنسوری باشه یا یه حرکت خاصی بخواد انجام بده. مثال رایجی هم که میشه برای میکرو کنترلر زد همین دوربینی که دارم ازش استفاده میکنم. نمیدونم ساعت کدنیک نیافتاده ساعت کدنیک. بذار تغییرش بدم. ساعت کدنیک یا مثل ماشین لباسشویی و اینا که قراره نهایتش لباسی بندازید توی مثلا ماشین لباسشویی شروع کنه به شستنش. همین. اما از لحاظ ساختار درونی چه تفاوتایی با هم دیگه دارن؟ این چیه؟ یه میکرو پروسسوره. در واقع همون CPU. به تنهایی کاری میکنه؟ خیر. بنابراین نیاز به رم داره، رام نیاز داره، رابط سریال میخواد برای اینکه حالا بخوای USB استفاده کنی، یه سری ورودی خروجی میخواد که همشون باید جداگانه بهش وصل بشن وگرنه کار نمیکنه. اما اگه همینا رو پک کنی بیاری داخل یه پک کوچولو ساده میشه میکرو کنترلر به همین سادگی. منتها دقت کنید که میزان لوازم جانبی که پک کردیم خیلی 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 محدوده و برای یه سری کارهای خاص کاربرد داره. حالا بیاید از لحاظ قدرت پردازش و حافظه مقایسه‌شون کنیم. سرعت کلاک میکرو پروسسورها تو محدوده گیگاهرتزه که خیلی خیلی سریعه دیگه. مثلا سیستم من 3.2 گیگاهرتزه. با توجه به نیازتون از 1 تا 5 گیگاهرتز تغییر میکنه. البته 5 گیگاهرتز جدیدا من دیدم، ریسرچ کردم دیدم 5 گیگاهرتز بود، یعنی 5 خورده‌ای بود. بیشتر از این من پیدا نکردم. اگه از تو کامنت‌ها برام بذارید. خب این پروسسور قاعدتاً نیاز به رم هم داره دیگه که اونم از 512 مگابایت تا چند صد گیگابایت میتونید حالا دسته‌بندی کنید. مثلا رم سیستم من 16 گیگه. ما نیاز به رام هم داریم که میشه همون هارد دیسکمون که من ویندوزمو روش نصب کردم. مثلا من هارد SSD گذاشتم رو سیستمم که شما باید هارد انتخاب بکنید که اونم از 80 گیگ تا چند صد ترابایت، حالا هر چقدر دلتون میخواد، قابل دسته‌بندیه. یه سری پروتکل هم داریم که مثلا میشه همین USB LAN که اینترنت باش وصل میشه، نمیدونم وای فای داره، بلوتوث داره که اینا رو هم باید جداگانه بهش وصل کنیم. اما این ماجرا تو میکرو کنترلرها متفاوته. کلاک میکرو از 1 مگ تا جدیداً 1 گیگاهرتز تغییر میکنه. رم میکروها نیاز نیست اونقدر زیاد باشه چون قراره یه سری محاسبات محدود انجام بده. بنابراین از 2 کیلوبایت هست تا چند مگابایت، چندین مگابایت. فلش مموری داریم تو میکرو کنترلر که جای رام رو داخل میکرو پروسسور میگیره.
و برنامه‌هایی که می‌نویسیم میره داخل فلش. انتهای ویدیو در مورد این صحبت می‌کنم که اونم از 32 کیلوبایت هست تا چند مگابایت. و پروتکل و پریفرالایی که توی میکروکنترلر هست، مثلا A2D داریم، I2C داریم که اینا ارتباط سریال هستن، نمیدونم یوزارت داریم، SPI داریم که اینا همشون کاربردهای خاص خودشون دارن. پروسسورها اکثرا 32 بیتی هستن یا 64 بیتی. مثلا میخوای نرم افزاری نصب کنی، میگه سیستم چیه، 32 بیتی یا 64 بیتی، با توجه به اون نصب می‌کنی. البته اکثرا 64 بیتی هستن. ولی میکروکنترلرها به این دسته‌بندی تقسیم میشن: 8 بیتی، 16 بیتی یا 32 بیتی. این چند بیتی بودن میزان دیتایی که همزمان پردازش میشه. مثلا همزمان 16 بیت اطلاعات پردازش میشه. حالا بریم سراغ مقایسه نهایی که میشه قیمت و مصرف برق که توی هر دوتاشون میکروپروسسورها تو رده بالایی قرار میگیرن. یعنی چی؟ مصرف بالا، قیمت بالا. یعنی هم براش هزینه بیشتری میکنی، هم برای استفاده کردن ازش باید هزینه بیشتری بکنی. اما توی میکروکنترلرها اینطوری نیست. با توجه به پردازشی که انجام میدی باید همونقدر که کاسه میدی آش میخوری، آش میدی کاسه میخوری. نمیدونم، هم داستانی که خودتون میدونید دیگه. حالا شاید براتون سوال پیش بیاد که توی گوشی موبایلم میکروپروسسور یا میکروکنترلر؟ چون کارهایی که با موبایل میکنم اکثرش رو با همین کامپیوترم خب میتونم انجام بدم دیگه. ولی خب چرا مثل اون مصرف نداره، مثل اون سایزش تغییر نکرد و اینا. جالبه که بدونید ترکیبی از هر دوتاشون توشونه که بهش میگن SoC یا سیستم آن چیپ. اگه مایل بودید در موردش ویدیوی جداگانه میسازم، چیز خیلی جالبیه. خب رفیق، اگه تا اینجا ویدیو رو دیدی قطعا به کارت اومده دیگه، برات جذاب بوده. پس یه لایکی بزن، یه سابسکرایبی بزن، اون زنگوله کنارش رو بزن. دمت گرم. یه سوال دیگه اول ویدیو پرسیدم که میخوام اینجا بهش جواب بدم. این روال کلی نوشتن کد من و رفتنش توی میکرو چجوریه؟ خب در جواب این سوال باید بهتون بگم که من آدمم، شما هم انسانید، فرق نمیکنه. در جواب این سوال باید بگم که هر دوتای ما، یعنی من و شما، انسانیم. از زبانی که بین اون رد و بدل میشه زبانی که انسان ها استفاده میکنن. نمیدونم فارسی، انگلیسی، نمیدونم ژاپنی، چینی، روسی و. اما قراره حالا یه ارتباطی من داشته باشم با نمیدونم یه دستگاه، حالا با همین دوربین یا یه میکرویی که اون چیه؟ انسان نیست، ماشینه. زبان من چی شد؟ زبان انگلیسی یا فارسی. حالا زبانی که توی میکرو استفاده میشه چیه؟ 0 و 1. برعکس نشون دادم. برام فرق نمیکنه. 0 و 1 دیگه. در واقع اون زبانی هم نیست که اون میفهمه. زبانی که توی حافظش قرار بگیره. و اون چیزی نیست جز 0 و 1 که میشه همون کدای باینری. 0 1 0 1 1 1 0 چی. حالا روال تبدیل این زبان انگلیسی به زبان ماشین چطوریه؟ ببینید، ما کدی که بنویسیم به زبان انگلیسیه دیگه. حالا با توجه به سطح بندی بذارید در مورد این ردبندی زبان‌ها بهتون توضیح بدم. نوک قله هر چه زبان نزدیک به زبان محاوره‌ای من و شما باشه قرار میگیره. مثل چه زبانایی؟ مثل پایتون، مثل نمیدونم زبان بیسیک. اینا تو رده بالا قرار میگیرن. هر چی از اونجا بیایم پایین و نزدیک به زبان ماشین بشیم میشه زبان سطح پایین‌تر. مثل چی؟ مثل زبان C، مثل زبان اسمبلی که در نهایت حالا میشه اون کد باینری اگه اشتباه نکنم. حالا میخوام چیکار کنم؟ زبان انگلیسی که نوشتم و تبدیلش کنم به زبان ماشین. چطوری این کار انجام میشه؟ من تایپ میکنم، شروع میکنم به کد زدن. if اگر نمیدونم فلان اتفاق افتاد دن آنگاه بیا فلان کار انجام بده، یا مثلا فلان سنسور دیدی فلان کارو بکن. اینو مینویسم، تموم میشه. کجا مینویسمش؟ توی ID اونو کامپایلش میکنه، تبدیلش میکنه به زبان ماشین، به زبان حالا هکس یا زبان باینری. بعد از اینکه این کامپایل انجام گرفت، صورت گرفت، حالا چی میشه؟ من یک کد هگزی دارم که قرار بره توی میکرو. این کارو چطوری انجام میدم؟ میکرو بر اساس حالا ردبندی که هستن، نمیدونم 32 بیتی یا کمپانیایی که اونا رو ساختن، براتون یه سری پایه گذاشته که این کدها رو بریزید توی حافظه فلش. حافظه‌ای که با قطع و برق وصل با قطع و وصل برق از بین نمیره. یعنی من کدی که میریزم توش همیشه ماندگاره تا زمانی که من بیام پاکش کنم یا بیام روش تغییرات انجام بدم، روش دوباره رایت بکنم و اینا. اما چطوری این کد رو بریزم توی میکرو؟ ببینید مثلا توی میکروهای STM32 براتون 2 تا پایه گذاشته.
پایه سریال وایر و پایه کلاک که از طریق این دوتا پایه با یه پروگرامر که میشه مثلا استیلینک میاد پروگرام میکنه میکروی منو. در واقع پروگرام کردن میشه ریختن اون کد باینری یا کد هکس روی حافظه فلش میکرو. بعدش میکرو که روشن میشه شروع میکنه خط به خط اون کدهایی که ریختیم داخل حافظه رو اجرا کردن. این روال کلی چیه؟ تبدیل زبان برنامه‌نویسی سخت افزار من به زبان ماشین. اما اسپانسر این ویدیو که نامینیک هست، من لینک گیت هابشون که فایل‌های پروژه ها اونجا هست، یعنی همین بردایی که دارم بهتون میدم و ویدیوهای آموزشی که داخل کانال آپاراتشون هست رو داخل دیسکریپشن میذارم، برید اونجا نگاه بکنید. 2 تا برد استیم هم داده برای اینکه بخواید میکروکنترلر رو شروع کنید، حالا میکروکنترلر 32 بیتی شروع کنید واقعا به کارتون میاد. یکی اینه که قراره یه تک برد هدر آموزشی بدم بهتون، یکی دیگهش همون برد با یه دونه LCD، این هم قراره به یه نفر داده بشه. حالا روال قرعه کشی کردن و دادن این بردا چه شکلیه؟ توی کانال یوتیوب من کامنت بذارید آیدی اینستاگرامتون و یه دونه مثلا بنویسید @کدنیک آیدی اینستاگرامتون، کنارش یه دونه کامنت انگلیسی بذارید. من بر این منوال قرعه کشی رو انجام میدم. هر کی هم کامنت بیشتری بذاره قاعدتاً امتیازش بیشتر میشه. اما کلام پایانی چیه؟ کلام پایانی در مورد اینه که چرا اینقدر طول کشید من این ویدیو رو ضبط کنم. گاهی اوقات اونقدر تنبل میشی که برای اینکه یه کاری رو انجام ندی 1000 تا کار دیگه انجام میدی. مثل چی؟ مثل اینکه من گفتم میخوام ویدیو بگیرم، موام اصلاح نکردم. میخوام ویدیو بگیرم، عینک درست ندارم. میخوام ویدیو بگیرم، نور خوبی نداری. نمیدونم فلان خوبی نداری. 1000 تا کار انجام میدی به بهانه اینکه این ویدیو رو ضبط نکنی. خب از اول این ویدیو رو ضبط کن دیگه. خدا وکیلی. از اول اون کار رو انجام بده. بعدش اون کارا رو پشت سر هم انجام بده. اشکالی نداره. چرا با هم دیگه انجام نمیدی این کارا رو؟ کلام پایانی همین بود. دمتون گرم که تا پایان ویدیو همراه من بودید. خیلی مخلصیم.